با یاد خدا و با عرض سلام. محور بحث این جلسه اوهمتره. گاهن در ویدیوهای متعدد دیده اید که در روند تعمیر مالتیمتر آنالوگ به کار برده شده و بعضا از مالتیمتر دیجیتال استفاده شده است. لابد این سوال در ذهنتان خطور کرده که معیار این انتخاب چیه؟ آیا سلیقه و عادت دخیله و یا نکته دیگری در نهفته؟ امروز میخوایم به تمامی این سوالات پاسخ بدیم و در ضمن قابلیت‌های اوهمتر آنالوگ و دیجیتال را به صورت کاربردی بررسی کرده و معیارهای انتخاب یک مالتیمتر خوب را بشماریم. بسیاری معتقدند که مالتیمترهای آنالوگ دیگر از رده خارج شده و کارایی لازم را ندارند و مالتیمترهای دیجیتال با توجه به دقت بسیار بالا، استفاده سهل الوصول‌تر و امکانات فراوانی که دارند جایی برای عرض اندام پیشکسوت خود نگذاشتند. باید عرض کنم که این تفکر اشتباهه و در برخی موارد مالتیمترهای آنالوگ بر نوع دیجیتالی خود ارجحیت دارند. برای اثبات این مدعا اجازه بدید نگاهی به مدار داخلی آنها انداخته و مختصری در مورد عملکرد آنها بحث کنیم. با یک نگاه میشه به سادگی مدار مالتیمتر آنالوگ پی برد. در اینجا مدار داخلی یوکی 3007 که یکی از بهترین ها در دهه‌های قبل بوده میتونید ببینید در اینجا مدار داخلیش رو که شامل چند تا خازن و پتانسیومتر و تعدادی مقاومت هستش. این مالتیمتر با حرکت سلکتور چند مقاومت سری میشن و با تقسیم ولتاژ جریانی از سیم پیچ گالوانومتر گذاشته و باعث حرکت عقربه در صفحه مدرس شده و در نقطه مشخص عقربه ایستاده و عددی را نشان میده. در مقابل مالتیمتر دیجیتال مداری کاملا پیچیده‌تر داره نسبت به اون. اطلاعاتی که از پروب ها وارد میشه از مسیر پیچیده‌ای عبور میکنه دوستان. مبدل‌های آنالوگ به دیجیتال و بالعکس، محاسبه‌گرهای دقیق ریاضی، انتگرال و مشتقگیرها، مقایسه‌گرها، تأخیر دهنده ها و مقسم و مضروب کننده ها و خیلی مدارات دیگر تحت نظارت میکروپردازنده داخلی اطلاعات دریافتی را بررسی میکنن و در برخی از سنجش‌ها چندین بار این اطلاعات رو بررسی میکنن، معدل گیری میکنن، مجذورش میکنن، دوباره معدل گیری میکنن، جذبش میگیرن و به صورت کدهایی به صفحه نامش ارسال میکنن که به صورت اعداد و حروف ما اون رو میبینیم. این مقایسه این نتیجه رو ما میده که سرعت عملکرد مالتیمتر آنالوگ به ذاته خیلی بیشتر از مالتیمتر دیجیتال هست و این مزیت خیلی بزرگیه. اجازه بدید چند مسئله کاربردی در این مورد بزنم. فرض میکنیم در این مادربرد میخوایم سلامت مدار تغذیه رو بررسی کنیم. طبق معمول سیم پیچ های القاگر رو نسبت به GND یک بار اوم چک میکردیم و یک بار نسبت به پلاس اوم چک میکردیم. خب بلافاصله یک پروب مالتیمتر آنالوگ رو به GND میزنیم و البته مالتیمتر آنالوگ رو در آذبدری گذاشته و تنظیم صفر انجام میدیم و با پروب دیگر تک تک سیم پیچ ها رو اومشون اندازه میگیریم و پروب ها رو برعکس میکنیم و این عمل رو تکرار میکنیم. بار دیگه یک پروب رو روی پی پلاس گذاشته و اوم سیم پیچ ها رو گرفته در نظر میگیریم و پروب رو برعکس کرده و این عمل رو انجام میدیم و نتیجه رو بررسی میکنیم. خودتون یه بار این کار رو با تایم گیری یک بار با مالتیمتر آنالوگ و یک بار با مالتیمتر دیجیتال انجام بدید و نتیجه رو مقایسه بکنید.
بگذارید یه مسئله دیگه بزنیم. میخوایم ببینیم در کدام یک از این سیمپیچ ها ولتاژ نداریم. یعنی بوده نبوده ولتاژ برام مهم است، اندازه ولتاژ مهم نیست. بلافاصله پروب مشکی رو به GND بس کرده و مالتیمتر آنالوگ رو در رنج ولتاژ مناسب DC گذاشته و تک تک سیمپیچ ها رو ولتاژ گیری میکنیم. خب لابد میگه که این همه را میشه با مالتیمتر دیجیتال هم انداز داد. بله، ولی نحوه ولت گیری مهمه دوستان. ما در کنار مادربرد مالتیمتر آنالوگ رو طوری میذاریم که کافی است با گوشه چشم حرکت عقربه رو نگاه بکنیم. با تمام حواس مشغول به ولت چک میشیم و فقط به حرکت عقربه توجه میکنیم. نشون میده که ولتاژ داریم. بوده نبوده ولتاژ مهمه. اگر اندازه ولتاژ ها مهم باشه که خب شکی در آن نیست که مالتیمتر دیجیتال رو باید استفاده بکنیم. از اونجایی که برای تعمیر کردن حرفه‌ای زمان و کیفیت سنجش خیلی اهمیت داره، میشه نتیجه گرفت که هرگاه روند اندازه‌گیری مهمتر از مقدار دقیق آن باشد، ترجیحاً از مالتیمتر آنالوگ استفاده میکنیم. و ناگفته نماند که در اندازه‌گیری های دقیق استفاده از مالتیمتر دیجیتال ارجحیت دارد. یکی از مزیت‌های مالتیمتر آنالوگ را بررسی کردیم نسبت به نوع دیجیتال خود. اجازه بدید مزیت دوم را بررسی بکنیم. به طور مثال میخواییم سیگنال پاور باتون را اندازه بگیریم. میدونید که این سیگنال در هنگام دستور پاور سیگنال است که لحظه‌ای 0 و 1 شده از سمت آیو به PCH ارسال میشه و PCH متوجه عمل سویچ آن میشه. این تغییر ناگهانی 0-1 در کسری از ثانیه انجام میگیره، شاید در 2 دهم و 3 دهم ثانیه. این سیگنال در شماتیکا به این شکل کشیده شده دوستان. شما لحظه‌ای که سویچ میکنید، لحظه‌ای سیگنال پاور باتون لو میشه و بعد از گذشت زمان خیلی اندکی های میشه. این تغییر ناگهانی که خیلی هم سریع صورت میگیره، تست کردنش با مالتیمتر دیجیتال خیلی مشکل دوستان. با مالتیمتر آنالوگ بلافاصله پروب مشکی رو روی گراند در جای مناسب گذاشته و پروب قرمز رو روی نقطه‌ای که تعیین کردیم که پاور باتون در اون نقطه هست گذاشته و این تغییر ناگهانی میتونیم با مالتیمتر آنالوگ به راحتی ببینیم دوستان. البته این رو من در یکی از ویدیوها مفصلا تشریح کردم با مالتیمتر دیجیتال، آنالوگ و اسیلوسکوپ. اونها رو نشون دادم خدمتتون. بهترین تستر برای این سیگنال ها اسیلوسکوپ هست. فرض می‌کنیم که اسیلوسکوپ در دسترس نیست، با مالتیمتر می‌خوایم این کار رو انجام بدیم. با دیجیتال خیلی مشکل است. تغییر ارقام، رقم ها خیلی محسوس نیست، ولی حرکت عقربه محسوس خواهد بود. من این رو یک بار دیگه هم در اینجا توضیح بدم. خب پروب قرمز رو گذاشتیم تو نقطه سیگنال، مشکی رو هم در گراند نگه داشتیم. 2 حالت احتمال داره در مادربردهای مختلف برای تست پاور باتون پیش بیاد. یک حالت این است که در حالت استندبای این سیگنال های هست، یعنی 3.3 ولتاژ داره و در اینجا عقربه هولوش این حدود عقربه قرار میگیره 3.3. در اون حالت به محض عمل پاور این سیگنال لحظی 0 و 1 میشه، یعنی عقربه لحظی به سمت 0 حرکت میکنه و بلافاصله برمیگرده روی 3.3 میسته. این حرکت عقربه به سمت چپ کاملا نشان دهنده این لو شدن این سیگنال هستش. یک حالت دیگه ممکنه در برخی از مادربردها پیش بیاد که این پاور باتون حالت سویچ داشته باشه، یعنی در حالت استندبای 0 هست. خود این پروب رو که در اینجا میگذاریم عقربه روی 0 هست. به محض عمل سویچ عقربه به سمت 3 ولت حرکت میکنه. قبل از اینکه به 3 برسه یه لحظه برمیگرده به سمت چپ و دوباره میره روی 3 قرار میگیره. این حرکت زیگزاگی نشان دهنده اون 0-1 این سیگنال هستش.
بار دیگه تکرار میکنم، این کار رو با مالتیمتر دیجیتال خیلی مشکل است که بتونیم به طور محسوس ببینیم. اجازه بدید مثال دیگه رو بزنم. بالفرض در مادربردی کلی ولتاژ رو داریم، فقط سی پی یو کور غایبه. میدونید که انیبل سی پی یو کور ویار آنه. البته در این مادربرد تمام چک های لازم رو انجام دادیم. اوم چک هولوش سیمپیچای سی پی یو انجام شده، به دقت بررسی عینی کردیم، ولتاژ بی پلاس به میکروکنترل وارد میشه، همه موارد رو دیدیم و متوجه شدیم که وی آر آن در مدار غایبه. میخوایم ببینیم هنگام سویچ کردن انیبل سی پی یو کور از آی او صادر میشه یا اینکه نه. و بلافاصله میایم با همون روش قبلی پروب مشکی رو روی گراند قرار داده و پروب قرمز رو در ناحیه در نقطه ویاران قرار میدیم و مالتیمتر هم خب در رنج مناسب ولت دی سی قرار دادیم، چون معمولا اینا 3 و 3 دام هست، در رنج بالاتر از 3 قرار دادیم. خب میدونید که ویار آن بعد از سویچ صادر میشه، پس در اینجا 0 است، اغلب روی 0 قرار گرفته. به محض روشن کردن دو حالت امکان داره پیش بیاد. اغلبی شرکتی از 0 نمیکنه، یعنی این کاملا مشخص میمونه که آی او انیبل سی پی یو کور رو صادر نمیکنه. برمیگردیم آی او رو بررسی میکنیم، مورد پروگرامی یا مورد سخت افزاریش رو بررسی میکنیم. اگر لحظه 0 اغلب از روی 0 به سمت راست حرکت کرد و برگشت روی 0، این نشانگر این است که آی او انیبل را صادر کرده. بنا به علت یا عللی که باید بعدا بررسی بکنیم انیبل میخوابه که خب مسلما باید بررسی رو بریم اطراف سی پی یو انجام بدیم، سیگنال های اس پی آی دی رو بررسی بکنیم، ولتاژ آنالوگ 5 ولت رو بررسی بکنیم، قطعات ریز رو بررسی بکنیم و مواردی که در تعمیرات ویدیو ملاحظه کردید. پس مزیت دوم مالتیمتر آنالوگ دوستان به این ترتیب میشه توضیح داد. برای تشخیص مقادیری که به سرعت تغییر میکنند مالتیمتر آنالوگ برای دیجیتال ارجحیت داره. برای تست خازن‌های که در مادربرد به کار میره در بیرون از مدار، مسلما میدونید که مالتیمتر آنالوگ خیلی بهتر میکنه. در ویدیوها این رو چندین بار نشون دادیم. حتی در یک ویدیو خازن SND شورت شده بود و شماتیک و بورد فیو نداشت اون مادربرد. در اونجا ما با حرکت عقربه، میزان حرکت عقربه، حتی ظرفیت خازن رو حس دادیم و در اونجا جایگزین کردیم. البته از خازن‌های اطرافش این کار رو انجام دادیم. خب مسلما که میدونید که خازن سنج بهترین وسیله است برای سنجش خازن ها در بیرون از مدار. در نبود اون مالتیمتر آنالوگ بهتر عمل میکنه. موارد عدیدی دیگری هم هست که خب به همین ها بسنده میکنیم دوستان. بگذارید مطلبی در اینجا گوشت بکنم تا سوء تفاهمی پیش نیاد دوستان. هدف ما از بیان این مطالب تبلیغ مالتیمتر آنالوگ یا خدشه‌دار کردن مزیت بسیار بالای مالتیمتر دیجیتال نیست. برتری مالتیمتر دیجیتال نسبت به آنالوگ خب برای همگان محرز است، در اون بحثی نیست. هدف اصلی ما از بیان این مطالب این است که ضعف هایی که مالتیمتر دیجیتال داره به توسط مالتیمتر آنالوگ میخوایم پر بکنیم و این دو تستر عالی رو به یک مجموعه خیلی حال که پیوردیم مالتیمتر آنالوگ در روند API تستر مرغوبیه، به درد ما میخوره. میخوام در خرید این مالتیمتر چه معیارها رو باید دقت بکنیم، به چه پارامترهایی توجه بکنیم. این موارد رو میخوام بشمارم. یکی از موفق ترین برندها در تولید مالتیمتر آنالوگ
هیوکی سالیان طولانی هست که یه طولایی داره این برند. البته علاوه بر توجه به برند مالتیمت در هنگام خرید به چند پارامتر مهم دیگه باید توجه بکنیم که یکی از اینها امپدانس ورودی مالتیمتر آنالوگه. در این گوشه در سمت پایین سمت راست قاب متحرک اعداد و حروفی درج شده دوستان. اینها امپدانس مالتیمتر رو نشون میده. 100 کیلو اوم بر ولت دی سی و 10 کیلو اوم بر ولت ای سی رو نوشته. این بدین معنی است که به ازای هر ولت دی سی امپدانس ورودی این مالتیمت یعنی هیوکی 13 که یکی از بهترین هاست 100 کیلو اومه دوستان و در AC 1/10 اونه 10 کیلو اومه. یعنی اگر در رنج 10 DC دارید کار میکنید 10 ولت دارید بررسی میکنید 10 ضرب در 100 1 مگا اوم امپدانس ورودی این مالتیمتر آنالوگ خواهد بود که در مالتیمتر های مختلف این اعداد فرق میکنه و یکی از مهمترین پارامترهای مرغوب بودن مالتیمتر آنالوگ است. اجازه بدید یه نمونه دیگر رو خدمتتون نشون بدم. هیوکی 3007 رو داریم که این هم یکی از بهترین ها است. دقت بکنید در دی سی 3 کیلو اوم نوشته، یعنی یک سوم مورد قبلی هستش و ای سی همون 10 کیلو اومه. و موردی که همه باش آشنا هستید مالتیمتری که داریم استفاده میکنیم در تعمیرات، این مورد در دی سی 20 کیلو اومه و در ای سی 9 کیلو اومه. این پایین ترین حد قابل قبول برای امپدانس ورودی یک مالتیمتر حرفه‌ای است. پایین ترین از این دیگه به درد یک تعمیرکار حرفه‌ای الکترونیک نمیخوره. دقت بکنید حتما به این پارامترها. مجدد تکرار میکنم این پایین ترین حدی است. دیگه پایین تر از این به کار یک تعمیرکار حرفه‌ای الکترونیک نمیخوره. میتونه برای کارهای آماتوری تست سیما اینا استفاده بشه. پارامتر دیگری که در هنگام خرید مالتیمتر آنالوگ باید به اون دقت بکنید مینیموم ماکسیموم قسمت های مختلف مالتیمتر است و مهمترین اون بخش اوم آنه. به حداقل این رنج دقت بکنید ضرب در 10 رو داره. این دیگه به کار ما نمیخوره. حتما ما ضرب در 1 داشته باشه که در مدار در بررسی شورتی ها و خیلی از موارد دیگه به کار یک تعمیرکار الکترونیک میخوره. این نوع مالتیمتر که ضرب در 1 را نداره در رنج اوم به درد یک تعمیرکار الکترونیک نمیخوره. موارد دیگه هم به مینیمم ماکسیمم رنج ها دقت بکنید. خصوصا دوستانی که به غیر از لپتاپ موارد دیگه هم تعمیری دارن، مانیتور دارن، آداپتور تعمیر میکنن، وسایلی که با 220 ولت ای سی کار میکنن حتما به ماکسیمم ولتاژشون دقت بکنن که این مورد برای این نوع تعمیرکار خیلی مهم است. حتما به ماکسیمم دقت بکنید دوستان، ماکسیمم بالایی باشه و به درد این نوع تعمیرکارا میخوره. امروزه در مالتیمترهای جدیدتر موارد ایمنی هم درج شده، مانند این مربع دول که 2 عایقه بودن بدن رو نشون میده و کاتگوری های 2 و 3 موارد ایمنی است که در ولتاژ برق شرع مورد استفاده میگیره و موارد احتیاطی که در روی مالتیمتر درج شده. به این مسائل هم باید دقت بکنید و خیلی موارد دیگه که با مراجعه به دفترچه راهنمای مالتیمتر میتونید به این موارد برسید و معنای موارد رو در اونجا میتونید بخونید. حتما مالتیمتری که استفاده میکنید به طور کاملا دقیق دفترچه راهنماییش رو بخونید. خب بپردازیم به اصلی‌ترین محور بحث امروز که استفاده بهینه از قسمت‌های مختلف رنج اوم مالتیمترهای آنالوگ و دیجیتال. همونطوری که میدونید در مالتیمتر دیجیتال در مود اوم
قسمت رنج های اوم رو داریم که در برخی اتو رنج هستند و رنج بندی هم دارن و در برخی از مالتیمترها مثل آنالوگ رنج های ضبط در یک تا رنج های بالا رو دارن و بازر داریم و تست دیود. 3 حالت در دیجیتال و در مالتیمتر آنالوگ رنج های مختلف اوم و در برخی هم بازر رو داریم. خب میخوایم ببینیم این حالت های تست اوم در مدار در کار تعمیر به چه درد ما میخوره، کی و در کجا بازر رو استفاده کنیم، در کجا تست دیود رو استفاده بکنیم، در کجا اوممتر رو استفاده بکنیم و از کدوم رنج آن استفاده بکنیم. اینها موردی است که میخوایم بحث بکنیم. خب از بازر شروع میکنیم. بازر وسیله خیلی مناسبی است برای تست قطعی و وصلی در داخل مدار یا بیرون مدار. میخوایم سیمی رو تست بکنیم که از داخل قطع است یا نه، یا مدار چاپی رو میخوایم تست کنیم، کانکتورها، فلت ها، اینا رو میتونیم تست بکنیم که خب روش همه دوستان میدونن. برفرض در تست سیم رابط مود رو در حالت بازر گذاشته و پروپر رو به ترتیب سیم های مختلف رو تست میکنیم و به صدا گوش میکنیم. این وسیله باعث میشه که کل حواس شما آزاد باشه، فقط دقت به گوش میکنید، دیگه نگاهی به مالتیمتر نمیندازید، با تمام حواس کاملا با دید کامل روی مدار کار میکنید و این تست رو انجام میدید. برای تست قطعات دیگر مخصوصا در روی مادربرد، تست بازر دوستان وسیله مناسبی نیست. در خیلی از منابع به غلط برای تست خیلی از قطعات مانند دیود، خازن و غیره روی برد یا خارج از برد توصیه شده که از بازر استفاده بکنید. بازر بله شورتی اونها رو نشون میده ولی سلامتشون رو به هیچ وجه نمیتونه نشون بده. بنده در یک از ویدیوها فرق عملکرد بازر با اوممتر رو در اطراف سی پی یو در اونجا کاملا تست کردم که در مدار تغذیه سی پی یو شورتی نبود ولی بازر کاملا از هر دو جهت صدا میداد، ولی اوممتر آنالوگ اومی بالای 3-4 اوم نشون میداد و دیجیتال بالای 8-9 اوم رو نشون میداد. پس به غلط بازر رو در تست شورتی استفاده نکنید. بازر فقط مختص وصل بودن یا قطع بودن مسیرها، سیمها، کانکتورها، فلتها و امثال هم هستش. برای اندازه‌گیری دقیق ولتاژ AC، ولتاژ DC، مقدار یک مقاومت، مسلماً مالتیمتر دیجیتال بهترین، مطمئن‌ترین و کاملترین وسیله است، در اون شکی نیست. برای بررسی شورتی در مدار، تست قطعات در بیرون مدار، در داخل مدار، تست نوع ماسفت ها، تست شورت بودن یا قطع بودنشون و خیلی از قطعات دیگه، مالتیمتر آنالوگ سریعتر و دقیقتر عمل میکنه دوستان. لحاظ سرعتش این وقت تعمیر کار رو تلف نمیکنه. دقیق ترین وسیله برای تست دیود و ماسفت در بیرون از مدار حالت دیودی مالتیمتر دیجیتال است. البته این موارد رو من در یک فرصت مناسب در روی برد خدمتتون تمام اینها رو انجام خواهم داد ان شاء الله در آینده نزدیک. ولی جهت اطلاع فهرستوار این رو خدمتتون عرض میکنم. بهترین وسیله، دقیق ترین وسیله تست دیودی مالتیمتر دیجیتال است و دقت به این ولتاژی که نشون میده. این حالت الان بایاس مستقیم است و بعد عکس که میزنید دیگه احتمالاً همون اوورلود را نشان خواهد داد که مقاومت بی‌نهایت دیود در گرایش معکوس هستش. و برای تست خازن بهترین وسیله، البته خازن در بیرون از مدار، بهترین وسیله مالتیمتر آنالوگ هست
البته خب بحثی در مورد خازن‌سنجی نیست. البته خازن‌سنج‌ها خازن‌های ظرفیت بالا رو خیلی به ندرت میتونن تعیین ظرفیت بکنن. برای خازن‌های کوچیک خوب است. خازن‌های ظرفیت بالا، مخصوصا خازن‌های الکترولیتی، بهترین تسترشون مالتیمتر آنالوگ هست. این رو در ویدیوهای تعمیر آداپتور هم من قبلا نشون دادم. و برای تست LED ها، دیودهای نوری، در نبود تستر LED میشه از حالت دیودی مالتیمتر دیجیتال و از حالت اهم مالتیمتر آنالوگ استفاده کرد. مالتیمتر آنالوگ به لحاظ اینکه ولتاژ خروجیش قوی تر از دیجیتاله، معمولا LED را پرنورتر روشن میکنه و کار کردن با اون راحت تر هستش. به پروپا هم در اینجا دقت بکنید دوستان، ببینید که پروپا در پایه های دیود نوری در دیجیتال و آنالوگ کاملا بالعکس است، که این به خاطر برعکس بودن ولتاژ خروجی مالتیمتر آنالوگ در حالت اهم است که قبلا هم در ویدیو توضیح دادم. تست انواع قطعات رو در سرفصل جدیدی که شروع کردیم به نام درباره قطعات لپتاپ، در اونجا در آینده به ترتیب خواهید دید دوستان. در اونجا کاملا با دقت اونها رو خدمتتون نشون خواهم داد. اجازه بدید در پایان ویدیو مواردی که باید رعایت بکنیم در خرید یک مالتیمتر دیجیتال مرغوب من خدمتتون فهرستوار بشمارم. علاوه بر اعتباری که به برندهای مختلف میدیم که در اینجا 10 موردشو میتونید ببینید، موارد عدیده‌ای هست که فهرستوار خدمت عزیزان عرض میکنم. مهمترین مطلب بعد از برند دقت به گستره رقم‌های صفحه نمایش هست. در اینجا میبینید به عنوان 4.1 معرفی شده. منظور از 4 رقم سمت راست هست که عدد کاملی هستن و اگر 1/2 باشه این عدد دیگه از 1 بالاتر نمیره. بالاترین رقمی است که نشون میده، یعنی 19999 و 20000 دیگه نمیتونه نشون میده. نوع 4 3/4 تا رقم 3، این عدد تا رقم 3 نشون میده که در نوع 4 رقمیش در اینجا این 3.1 میشه، 3.1 و 3.3 هستش که 3 رقم سمت راست کامل است و این رقم ها به ترتیب 1/2 و 3/4 نهایت 3 رو نشون میده. این گستره رقم در خرید مالتیمتر حتما دقت بکنید. برای کسانی که اندازه‌گر خیلی دقیق دارند، دهم، صدم و هزارم اعداد رو دقت میکنن، خیلی مهمه دوستان. و مورد دیگه که خیلی اهمیت داره دقت عمل کرده مالتیمتر است. حالا این رو باید به دفترچه راهنماش رجوع بکنید. 0.9 هست، یعنی 0.9% هست، 1% هست. هر چی این رقم پایین تر باشه مالتیمتر دقیق تر عمل میکنه. و امپدانس ورودی که این عدد هر چی بالاتر باشه بهتر است، که پایین ترینش برای مالتیمتر دیجیتال 1 مگا اومه. این رو حتما در دفترچه راهنما قبل از خرید دقت بکنید که رقم بالایی پایین ترین رقم و رقم پایینی بالاترین رقم باشه که کیفیت مالتیمتر بالا باشه. مورد دیگه که باید دقت بکنید دوستان، مواردی است که در مالتیمترهای دیجیتال خیلی بهش تاکید میشه. مورد ترو RMS است، RMS واقعی. برای کسانی که با اینورترها کار میکنن، با پاورها کار میکنن، این مطلب خیلی مهم هست، چون مقدار واقعی RMS رو این نوع مالتیمترها نشون میدن و موردهایی که فقط RMS خالی هستن برای
سیگنال های سینوسی فقط مناسب هستند و سیگنال های مربعی دندان اره‌ای و اشکال مختلف غیر سینوسی دیگه در اونجا مقدار واقعیشون رو نشون نمیده. این مطلب خیلی مهمه که RMS واقعی باشه که در تمامی مالتیمت های معتبر این در روی مالتیمت درس شده. مورد دیگه امکاناتی است که مالتیمت های دیجیتال دارن. خب همه میدونید که ولتمتر DC، AC، اوهمت، تست دیود، آمپرمت، اینها همه مالتیمت های مرغوب، کم مرغوب، حتی مالتیمت های سطح پایین هم اینها رو دارند. چیز امکانات ساده است که همه مالتیمت ها دارن و امکانات نیمه پیشرفته ای که باید دقت بکنید در خرید مالتیمت، مانند تست خازن، مانند تست فرکانس سنج، خازن سنج و دما سنج که به ترتیب من خدمتتون اینجا نشون میدم. خازن سنج، فرکانس سنج و دما سنج این امکانات نیمه پیشرفته است که مالتیمت ها دارن. اگه به کارتون میاد به این باید دقت بکنید. و امکانات پیشرفته ای که برخی از مالتیمت ها دارن، مانند اتصال به کامپیوتر برای کسانی که میخوان مقادیر تستشون رو، سنجش هاشون رو درج بکنن و در کامپیوتر ارزیابی بکنن. مورد خیلی عالی هست، امکان خیلی پیشرفته ای هست. داشتن صفحه گرافیکی مالتیمت برای برخی شاید خیلی مهم باشه. و موارد دیگه فانکشن های مانند فانکشن رل، فانکشن ماکسیموم مینیموم، فانکشن فیلتر پایین گذر و امثال هم که اینها رو حتما در دفترچه راهنما مطالعه بکنید و به کارایی این نوع فانکشن ها برسید که موارد خیلی مهمی هستن که انشالله در جلسات آینده که روی مدار میخوایم کار بکنیم با مالتیمت، در اونجا من بعضی از فانکشن ها رو توضیح خواهم داد. و مورد دیگه‌ای که در مالتیمت باید دقت بکنید مورد ایمنی هست. کاتگوری ها هست که در روی پروب در روی خود مالتیمت درج میشه. این کاتگوری ها شامل 4 نوع هست. کاتگوری 1 مربوط به ولتاژ های پایین هست. کاتگوری 2 مربوط به برق تکفاز هست. کاتگوری 3 مربوط به برق سه‌فاز و کاتگوری 4 مربوط به برق خارج از ساختمان است که باید به فراخور حال تعمیرکار به این موارد دقت بکنید. و مورد دیگه مورد IP است دوستان. IP یعنی حفاظت عایقی مالتیمتر است که عدد سمت چپ در مورد جامدات و گرد و غبار هست، عدد سمت راست در مورد مایعات هست. بهترین IP 68 که از نفوذ هیچ گونه گرد و غباری و آبی جلوگیری میکنه. به این هم برای فراخور حال خودتون دقت بکنید. و بالاخره استانداردهای بین‌المللی که در مالتیمت درج میشه. به این مسائل دقت بکنید در خرید مالتیمتر تا تستر کاملی رو داشته باشید. امیدوارم مطالبی که خدمت دوستان عرض کردم مورد استفادهتون قرار بگیره. در جلسه بعدی بررسی اوهمت انشالله در مدار کار خواهیم کرد و موارد کاربردی اون رو بررسی خواهیم کرد. خسته نباشید. خدا نگهدار.